سلام امیدوارم کالتون عالی باشه. تو این ویدیو قرار بریم سراغ آنباکس یه گوشی کاملا اقتصادی، یعنی اقتصادی ترین گوشی سامسونگ رو با هم دیگه آنباکسش کنیم و ببینیم که چه خبره داخلش. اون گوشی گلکسی A03 کور هست که اگر درست داخل ببینیم بیفته این گوشی و نسخه که کلهم وجود داره 32 گیگ رم 2 است و هیچ نسخه دیگه وجود نداره. و جالبه بهتون بگم که قیمتی که توی بازار داره این گوشی فروخته میشه، من قیمت رو توی سایت زومیت برداشتم. قیمت 3,648,000 تومان تا 3,999,000 تومان تو این بازاره و جالبه که فقط همین نسخه از 32 گیگ رم 2 و هیچ نسخه دیگه وجود نداره، مثلا 64 گیگ رم 2 34 و فقط گارانتی‌هاش متفاوته. و چیزی که اینجا هست فکر می‌کنم یه گارانتی 18 ماهه داره که برای سایت پارس نوین مدیاست. و تشکر از موبایل مهدی که این گوشی رو برای آنباکس و بررسی در اختیار ما قرار دادن. راستی اگر کسی دارید که قصد خرید یک گوشی توی کاملا ساده داره که فقط کاری خیلی سنگینی نخواسته باش انجام بده و فقط بخواد پیامک چه میدونم سوشال میدیایی خیلی سبکی رو نصب کنه، این بهش معرفی کنین. این ویدیو رو ببینید، لایک و کامنت هم بهتون نره. پس بنابر تلویزیون بریم سراغ ویدیو. بریم گوشی گلکسی A03 کور بریم که با هم آنباکسش کنیم. نسخه که اصلا کلهم وجود داره 32 گیگ رم 3 و هیچ نسخه دیگه هم که وجود نداره بهتون گفتم. بریم که آنباکسش کنیم. دور جعبه کمی فقط متنش رو نوشته، نمیشه اینجا ریجستر شده تو اینجا از مشخصاتی که هست و فکر کنم رنگی که هست همین رنگ برنزشه که این بغل هم به همین رنگ تایپ شده، حالت قشنگی که داره. بریم که بازش کنیم. فکر میکنم جعبه به صورت گوشی جعبه یعنی به صورت کبریتی باز میشه. آره گوشی به صورت کبریتی باز میشه. اینجا این جعبه خیلی کوچیکه که فکر میکنم مثل همیشه دفترچه راهنما داخلش باشه و هیچ چیز دیگه نیست به غیر از دفترچه راهنما. اینجا خود گوشی، بله رنگی که هست رنگ برنز. خب بریم که بازش کنیم. مثلا گوشی اینجوری هم در میاد، نیست این صدای این رو در بیاره. آره آقا خیلی گوشی نرمه، از اگر دقت کنه حالتهای تکسچری روش داره. خب حالا که دور میزون که آره بینه حالت تکسچری داره ولی اصلا این تکسچر وجود نداره. یه دوربین خیلی بزرگی داره اینجا و بریم که خود گوشی رو روشن کنه. ما بذاریمش کنار تا گوشی بیاد بالا. محتویات دیگه امجبم یکیه، شارژره، این شارژر کاملا معمولی و فست شارژ نیست. یه سوزن سیم کارت هم ته جعبه قرار گرفته و یکی هم شارژر میکرو یو اس بی به یو اس بی و هیچ چیز دیگه داخل جعبه نیست و همین یکم سوزن سیم کارت که اینا رو بزنیم سر جاش. آقا گوشی اومد بالا، بریم گوشی رو اکتیوش کنیم و برگردیم. تا گوشی رفته رو حالت لنگویج که لنگویج رو عوض کنم. لنگویج ابعاد گوشی 6.5 اینچه و رزولوشن 720 در 1600. نمایشگری که روی این گوشی نمایشگر LCD هستش و باتری که تو این گوشی قرار گرفته یه باتری 5000 میلی آمپر ساعتی. خب این از این که این پایین گوشی که لوگوی سامسونگ میگه، این بالا دوربین و چراغ قوه گوشی، این بغل کلید پاور، ولومای صدا. بالای گوشی هیچ چیز نیست، خالیه. این کنار یه گوشی درگاه سیم کارت ها و پایین هم یه درگاه جک 3.5 مثل هندزفری میکروفون که خیلی ریز، درگاه میکرو یو اس بی واسه شارژ و بلندگوهای این گوشی. روی صفحه هم که بیاد اینجا یکی دوربین سلفی و ست ناچ قطره اومده روی صفحه قرار گرفته و این بالا هم یه بلندگو قرار گرفته و حواشی پایین صفحه خیلی زیاده نسبت به خودش، میاد خیلی زیاده. و فعلا منتظر این لنگویجش رو عوض کردم و گذاشتم زبان فارسی. این همین حدودش 3 دقیقه 4 دقیقه فقط هم داره میچرخه که زبانو پیدا کنه. آقا گوشی رو ریست کردم اومد دوباره اومد بالا و حالا دوباره باید برم اکتیوش کنم و برگردم. خب گوشی اومد بالا با زبان انگلیسی. بریم که اول زبانش رو درست کنیم. خب آقا گوشی فارسی شد و درست شد اومد بالا. این از این. حالا بریم سراغ خود گوشی. وارد ستینگ میشم.
نسخه که اندرویدی که روش الان اندروید 11 هستش و پردازنده این گوشی پردازنده 8 هسته واقعا خیلی خوبیه و حافظه که کلا وجود داره روی این گوشی حافظه 32 گیگ رم 2 هستش و هیچ نسخه دیگه وجود نداره. و من سراغ دوربین اصلیش که اینجا هست 8 مگاپیکسل با فیلمبرداری 1080. آخه یک گوشی با دوربین 8 مگاپیکسل بعد اون وقت میاد فیلمبرداری 1080 بکنه نمیدونم. و یه سلفی که داره دوربین کجا میگه و یه دوربین سلفی 5 مگاپیکسل که اینجا به صورت ناچ قطره اومده روی صفحه قرار گرفته. این از این. و تاریخ امروز 11/1402 قیمت این گوشی توی زومیت زده از 3,648,000 تومان تا 3,999,000 تومان. یعنی کلا هیچ نسخه دیگه وجود نداره، فقط قیمت ها متفاوته و گارانتی هایی که هست. امیدوارم که از ویدیو هم لذت برده باشید و تشکر از موبایل مهدی که این گوش رو برای آنباکس و بررسی در اختیار من قرار دادم. خب امیدوارم که از ویدیو آنباکسش لذت برده باشید. حالا میرسیم سراغ خود گوشی. این گوشی رنگ برنزی خیلی قشنگ که حالا اینجا نوشته رنگ برنز که اشتباه نکنم. این از این. و این گوشی کاملا به درد افرادی میخوره که میخوان استفاده ساده بکنن. اصلا داره عکاسی میخوره، خیلی زیاد خواسته باشید رو عکس ازش استفاده کنید. مثلا اینجا یه اتفاقی افتاده، فقط به اون عکس گرفتن میتونید ازش استفاده کنید، زیاد نمیشه رو امکانات خیلی مهمش استفاده کنید. و این از این. نقاط ضعفی که داره نوشته نبوده نسخه 64 گیگ. من این نقاط ضعف و نقاط قوت رو از یه سایتی برداشتم و یه نقاط ضعف دیگه‌اش اینه که عملکرد متوسط دوربین خیلی خوبی رو نداره و نقاط قوتش اینه که باتری 5000 میلی آمپر ساعتی داره که حداقل توی استفاده ساده و معمولی 1 تا 2 روز کامل واسهتون میره و توی استفاده سنگین 1 روز رو یا شاید کمتر بتونید ازش استفاده کنید. و این نقاط قوتی دیگه‌اش اینه که پردازنده 8 هسته‌ای داره و همینه، خیلی خاصی نیست این گوشی. امیدوارم که از ویدیو هم لذت برده باشید. لایک و کامنت ویدیو بهتون نره ممنون میشم. اگر کسی رو داره که قصد خرید یه گوشی کاملا معمولی رو داره این ویدیو رو حتما واسش بفرستید و تا ویدیو بعدی میبینم تو. فعلا خداحافظ.